دوستان عزیز، همونجور که داشتیم میگشتیم یه گونه از عقرب‌های متنوع که در اکثر نقاط ایران پراکندگی دارن رو دیدیم. عقرب‌های جنس مزوبوتوس که عقرب‌های کوچکی هستند و نهایت 4 الی 5 سانتی متر میشن و در اکثر مناطق ایران به خصوص مناطق کوهستانی زیر سنگ‌ها و کلوخ‌ها دیده میشن. تو اکثر مناطق کوهستانی عقرب‌های زرد رنگ و کوچکی که اکثرا مشاهده میکنن گونه‌های از جنس مزوبوتوسه. گزش این عقرب‌ها کشنده نیست ولی دردناکه و درد بسیار زیادی داره که طی چند ساعت بهبود پیدا میکنه. اکثر کسانی که آلرژی به زهر عقرب دارن و ممکنه براشون مشکلی پیش بیاد حتما باید به پزشک مراجعه کنن. ببینید چه گونه زیباییه.